سلام عرض شد. گفتم غذامونو بیاریم با شما بخوریم. ایشون همسرمه. سلام، من افرا هستم. حتما منو میشناسی. بفرمایید داخل. اینجا جایی برای راحت نشستن نیست. صندلی‌ها رو میذاریم. میز نداریم. شما بشینید، من برم میز بیارم. منو میشناسی؟ بله. حتما داستانم هم شنیدی. نه منو نگاه کن. خوب نگام کن و همیشه تو یادت بمونه. مانتی خیلی براتون احترام قائله. کاری که قبلا میکردم بهم گفته. خیلی شرمنده است. امروز که داشت حرف میزد گریش گرفت. مراقب باشید. بذاریدش اینجا. خیلی ممنون. فردا وسایلم میرسن. قبلیا؟ از قبلیا که چیزی نمونده. تو هم مثل قبلت نیستی ها. مثل من خوب شدی. میدونی کی خوب میشی؟ وقتی که بد بودنمون فایده نداره، ولی مردم باور نمیکنن خوب شدیم. خیره، تو که فقط بد بودی، خائن نبودی. خیانت مثل یه زخم کاریه مانتی. خوبم که بشه باز جاش میمونه. من برم آب بیارم. ای وای، تو خونه من دارین ظرف میشورین؟ تو خونه شما داریم بشقابای خودمونو میشوریم. فکر کنین خونمون آب قطعه. بعدشم من برادرتونم. قبول کنید که من برادرتونم. خواهر برادر خیلی کارو برای هم میکنن. دیگه چه کاری بلدی؟ فقط شما امر کنین. ازت بر نمیاد. ازم بر نیادم بازم انجام میدم. قول میدم. لطفا میری پیشش؟ بهش التماس میکنی و بگی یه بار منو ببینه. فقط یه بار. طلسم این خونه بشکنه. بوی تعفن خیانتم ازش بره. میتونی مانتی؟ خواهش میکنم برو. یه چیزی بپرسم. پیشش میری؟ پس فقط اینو نگو که بیا ببینش. ازش بپرس چرا نمیتونه ببخشتش. اشتباه کرده، گناه کرده. قبول دارم، اونم قبول داره. ولی به اندازه کافی توبه هم کرده. برو بهش بگو خدا قبول میکنه. تو چرا قبول نمیکنی؟ خیلی ها هستن مانتی که بعد از طلاق دوباره ازدواج کردن. خب اینا هم همینطور. طلاق برای ازدواجه، نه برای عشق.
چیزی که عشق مردو عوض میکنه فقط خیانته. اگه خیانت بخشیده بشه، مرد باید خدا بشه. اون از خدا بودن میترسه.